درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اینک آمدیم با گفتار 20 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی که چون شناسنامه بیش از 1000 سال باز برای ملت ما در سرتاسر عالم خدمت کرده آمده است. گفتار 20 دیدن فریدون خواهران جمشید را. طلسمی که ضحاک سازیده بود، سرش با آسمان برافرازیده بود. فریدون زبالا فرود آورید، کیان جز به نام جهاندار دید. یکی گرزه گاو پیکر سرش، زدی هر کی آمد همه در برش. وزان جادوان کاندر ایوان بودند، همان نامور نره دیوان بودند. سرانشان به گرزی گران کرد پست، نشست از بری گاه جادو پرست. نهاده بری تخت ضحاک پای، کلاهی کی جست و بگرفت جای. ز هر سو به ایوان او بنگرید، نشانی از او هیچ گونه ندید. برون آورید از شبستان اوی، بتان سیاه چشم خورشید روی. بفرمود شستن تنانشان نخست، روانشان پس از تیرگی ها بشست. رهی داوری پاک بنمودشان، ز آلودگی ها بپالودشان. که پرورده ای بت پرستان بودند، سراسیمه برسان مستان بودند. پس آن خواهران جهاندار و جم، ز نرگس گل سرخ را دادنم. کشادند بر آفریدون سخن، که نو باش تا هست گیتی کهن. چه اختر بود این از تو ای نیک بخت، چه باری ز شاخ کدامین درخت. که ایدین به بالین شیر آمدی، ستمگاره مردی دلیر آمدی. چمایه کشیدیم رنج و بلا، از این اهریمن کیش دوشنجده ها. چمایه 4 گشت بر ما به بد، ز کردار این جادوی کم خرد. ندیدیم کس کین چنین زهره داشت، بدین جایگه از هنر بهره داشت. کشندیشه گاه او آمدی، وگر شو آرزو جاه او آمدی. چنین داد و پاسخ فریدون که تخت، نماند به کس جاویدانه نه بخت. منم پور آن نیک بخت آتبین، که ضحاک بگرفت از ایران زمین. بکشتش به زاری و من کینه جوی، نهادم سوی تخت ضحاک روی. همان گاوی بر مایه کم دایه بود، ز پیکر تنش همچو پیرایه بود. ز خونی چنین بی زبان 4 پای، چه آمد بر آن مرد ناپاک رای. کمر بسته ام لاجرم جنگ جوی، از ایران به کین اندر آورده روی. سرش را بدین گرزه گاو و چهر، بکوبم نه بخشایش آرم نه مهر. سخنها چو بشنید زو ارنواز، کشاده شدش بر دلی پاک راز. بدو گفت شاه آفریدون تویی، که ویران کنی تنبل و جادویی. کجا خوش ضحاک بر دست توست، کشادی جهان از کمر بست توست. ز تخم کیان ما دو پوشیده پاک، شده رام با او ز بیم هلاک. همه خفتن و خواست با جفت مار، چگونه توان بردن ای شهریار. فریدون چنین پاسخ آورد باز، که گر چرخ دادم دهد از فراز. ببورم پی اژدها را ز خاک، بشویم جهان را ز ناپاک پاک.
بباید شما را کنون گفت راست، کیام بی بها اژدهافش کجاست؟ برو خوب رویان کشادند دراز، مگر اژدها را سر آمد بگاز. بگفتند کو سوی هندوستان، بشد تا کند بند جادوستان. ببورد سری بیگناهان هزار، هراسان شده است از بدی روزگار. کجا گفته بودش یکی پیش بین، که پرداخته ماند ز تو این زمین. فریدون بگیرد سری تخت تو، همیدون فرو پژمرد بخت تو. دلش زان زده فال پر آتش است، همان زندگانی بر او ناخوش است. همه خون دام و دد و مرد و زن، بگیرد کند در یک آبزن. مگر کو سر و تن بشوید به خون، شود گفت اخترشناسان نگون. همان نیز زانمارها بر دو کتف، برنجی دراز است مانده شگفت. از این کشور آید و دیگر شود، زرنجی دو مار سیه نغنود. بیامد کنون گاهی باز آمدنش، که جای نباشد فراوان بودنش. کشاد آن نگار جگر خسته راز، نهاده بدو گوش گردن فراز.